نامه یک فرد مهاجر دور از وطن. نوشته که جان شیرین سخت پزمانت شدم، زار زلفانی پریشانت شدم. در وطن ایستاده تو منتظر راه یاری بی‌نظیر. انشاءالله می روم روز برای دیدنت، از بهار روی تو گل چیدنت. جان من دور از منی بیدار باش، هر قدم دانستمان هوشیار باش. کودکانم را تو غمخواری نما، هر زمان با بوسه دلداری نما. پیش مادر هر نفس آرام باش، مهربان و خوش سخن نکنام باش. هر کجای میشینی پاکیزه شین، پیش پایت کن نظر آینه بین. از خدای تار سرشو با خبر، تا بگردی در دو دنیا معتبر. خواهی دانی که چی از این حال من، زندگی دوز تو احوال من. شکر الله که تن و جانم صحت، شام خود روز میکنم با 100 نیت. آرزو دارم کنم اینجا سفید، راه رفته زندگی را با امید. میبینم در هر کجای هموطن، میکنم یک لحظه شادش با سخن. میکنم با نام تاجیک افتخار، که منم فرزند این خلق دیار. انشاءالله زندگی خوب و شیرین در پیش است. جان من دور از منی بیدار باش، هر قدم دانستمان هوشیار باش. از خدای تار سرشو با خبر، تا بگردی در دو دنیا معتبر.